ناشناسی یا شناسی السلام، گندپوشی خوش لباسی السلام. گر تو مردی با سپاسی السلام، مرحبا این خانه این خان من است، این زمینی تاجیکستان من است. با این مصرع‌های زرین شاعر خلقی تاجیکستان میخواستم سخن خود را آغاز کنم. اصلا استاد کمال نصرالله در دستگیری شاعران جوان خیلی پیشرفت هستند و هیچ شاعر جوان نیست که از آن کس ناراضی باشد. همگان راضی هستند نابسته از سین و سال. و البته چند ماه یک ماه پیش یک کتابی را تهیه کردند که در آن نام تمام شاعران جوان، حتی خردترین آنها 18-19 ساله بودند، با احترام با دلگرم کردن آنها چاپ کردند که ما از استاد سپاسگزاریم. واقعا وقتی که من خرد بودم و همین شهر وارد میشدم، در همین روبروی طربخانه مهر و محبت، آن زمان نمیدونم این طربخانه بود یا نه، یک بیت بود با نام شهر آریان پنجکین، خاکی پاکی سودیان پنجکین. من اولین بیتی که ازبر کرده بودم با گمانم همین بود، اما نمیدونستم شعر مال کیست. و بعدم وقتی که شروع به شعر رو که ایجادکاری آوردیم، فهمیدم که این شعر بلند شعر استاد ارجمند ما کمال نصرالله بوده است. و من گمان میکنم این شعر باز هم در این شهر نازنین که 100 مراتبه بیشتر زیبا شده است، باز در جای نوشته می شود. اصلا استاد بزرگوار درد عاشقان و درد آنهایی را میگویند که به پدر و مادر و وطن محبت دارند. در مصرع‌های زرین دیگر میگویند که گلی که پروریدم خار بوده است، پس از آن شام روز تار بوده است، همان سرمازده دستی که با مهر به سینه گرم کردم مار بوده است. واقعا خیلی درد وزین است. و اما مادرنامه های زبان استاد دارند، میگن که نی آگه ز جان ریش مادر، چرا بیگانه از کیش مادر، چو خوشبختی روی پیش رفیقان، چو بدبختی بیایی پیش مادر. خیلی درست است. واقعا وقتی که ما خوشبخت و خوشحالیم، بیشتر وقت از مادر فراموش میکنیم، با رفیقانیم، اما بدبخت و محزون شدیم حتما دامان مادر را میگیریم. و من نیز میخواستم یک شعر قرائت کنم که در محفل ایجادی هم استاد کمال نصرالله آن را یک بهای خوب داده بودند که سپاسگزارم. مادرم در شهر با من زندگانی میکند، مادرم در شهر با من زندگانی میکند، زندگی بر من جفا او مهربانی میکند. با هوای تازه ده بس که عادت کرده است، زندگی در شهر بر مادر گرانی میکند. چون نشیند یا بخیزد هر نفس یادی دیگر، از پدر و از روزگاری پادبانی میکند. بس که جمع کرده است گلبرگ و گیاه از پشته ها، کلبه او بوی زیرک و زعفرانی میکند. میشود دلتنگ گاهی در چنین شهر عظیم، غصه در دل خنده بر لب شعرخوانی میکند. وقتی طفلی پاسبانم بود شبها تا سحر، بین که حالا هم مرا او پاسبانی میکند. شهر خوب است و شرایط خوب، اما مادرم گریه ها با یاد کوهستان نهانی میکند. مادری دهاتی من در چنین شهر عظیم، زندگانی نه همانا
قهرمانی میکند تا رسم بر جمع امید دلی سرگشتم از خدا بر من دعای سبز جانه میکند. سپاس میگیم و تمنا میکنیم که پس از 600 سال باز هم به مثل 700 سالگی کمال خوجندی ملت سربافلاک تاجیک 700 سالگی استاد کمال را خط بگیرم. بار دیگر تهنیت با استاد.